سخن حضرت زهرای مرضیه سلام الله علیها است. میفرماد من اسعد الی الله خالص عبادته احبط الله عز وجل الیه افضل مصلحته. کسی خالصانه عبادت بکنه خدا بهترین مصلحتشو بر سر او نازل خواهد کرد. آقای بهجت در این کلام شریف میفرمایند که اگر مشکلات در نحوه عبادت تو تأثیر نگذاره مشکلاتت برطرف خواهد شد. ما بر این اساس به رفقایی که گرفتاری دارن چی عرض میکنیم؟ میگیم که سر نماز یادت بره گرفتاری، بعد از نماز میبینی سبک شد. الان نماز مگه نیست؟ شما مگه بدهکار نیستی؟ مریض مگه نداری؟ درگیر نیستی با 1000 تا مشکلات مگه؟ سر نماز اینا رو بذاره کنار، میگی الله اکبر، این پس دست تو بزن به همه اونا بره کنار. خدا من الان گرفتار نیستم، وامدار نیستم، نمیدونم 1000 تا درد و بیچارگی ندارم، الان فقط عبد تو هم. این چه خالص عبادته. الله اکبر. همین دعای جوشن کبیر شب قدر میخونی، حالا اگه میتونی فقط دعای جوشن کبیر بخون. نمیشه؟ آخه من وامم دارم، وامو کجاش بگم؟ حالا نمیخواد بگی، همین خلصنا من النار یا رب بگو. اسمای قشنگ خدا رو صدا بزن. او اسم قشنگ دارم صدا میذارم چون اسمت قشنگه، چون صدا زدنی هستی، چون تو دلبرو هستی، چون دلبری میکنی. عبادت تو عبادت انجام بده، خالص عبادت تو انجام بده. بعد میبینی بهترین مصلحت ها. بنا بود با بیماری تو رو مثلا رشدت بدن، میگن حالا با یه سرماخوردگی جزئی مثلا کفایت میکنه. بنده پیشنهاد میکنم خدمت سروران خودم، هر کسی 1 سال عبادت اصلا نکرده بیاد شب قدر بره یه شب عبادت کنه. نذارید شیطون تو راه در گوشتون بگه ببین تو 1 سال آدم نشدی، حالا یه شبه میخوای راه 100 ساله رو طی بکنی. اون نامرده، شیطون غلط کرده این حرف رو به تو بزنه. یه شبه میشه راه 100 ساله رو طی کرد. آره، لیلة القدر خیر من 1000 شهر. شیطون کی این وسط بیاد من ناامید بکنه؟ بیا برو، تو هم یه شبه میخوای بشی آیت الله بهجت برای من، همچین چسبیده به عبادت، وضو بلد نیست بگیره، امشب وضو گرفته میخواد تا صبح عبادت کنه. اینا رو شیطون بهت میگه. آره بگو میخوام امشب عبادت کنم. بعضیا شب قدر به کجا میرسن؟ یه شب عبادت میکنه 100,000 ماه گیرش میاد. پس چرا فرمودن 1000 ماه؟ 1000 عدد مبالغه است. من میرم یه شب عبادت میکنم. بارکالله به کسانی که این شب رو از دست نمیدن. فاطمه زهرا سلام الله علیها بچه‌هاش میخواستن بخوابن، خوابش بچه‌س خوابش میبره. در اوج مهربانی میومد آب رو صورت بچه‌ش میریخت، صورتشو میشست. عزیز دلم امشب باید بیدار باشی، امشب شب قدره، نباید بخوابی. همین بیداری یه تواضع به بارگاه ربوبیه، یک احترام به مقدراتی که خدا داره تعیین میکنه برای تو. خدا هم خیلی رئوفه، میخواد برات یه چیزی بنویسه، میبینه تو نشستی توی جلسه همجوری بکر یا الله میگی خلصنا من النار. میخوام من دلم دیگه نمیاد بزنم، چیکار کنم آخه؟ اینو اومده دیگه، خدای اومده الان نشسته همجوری منتظر باشه. اینو ننویس، اونم ننویس، افضل مصلحت رو براش بنویس. شب قدر فقط برای دعا برای مقدرات فردی نیست، شب قدر برای مقدرات جامعه است. برای جامعت، برای اجتماعی که داری زندگی میکنی توش مقدراتی پر از رنج نوشته بشه، تو هم پاش میسوزی، هرچی هم بچه خوبی باشی. باید شب قدر جامعه رو از مقدرات بد نجات داد. شاید به همین دلیل باشه که خوب دست جمعی میریم دعا میکنیم.
اینجا مرکز مقاومت است.